سرنوشت F-16 های ایرانی از ابتدای ساخت در جنرال داینامیکس تا زمان خروج از خدمت یکی از بهترین، ارزانترین و کارآمدترین جنگنده های تولید غرب رو بی اغراق باید F-16 دونست. جنگنده‌ای که تمام اون چیزی که از یک هواپیمای جنگنده انتظار میره رو یک جا ارائه میکنه. F-16 فایتینگ فالکون به معنای شاهین مبارز، جت جنگنده چند منظوره تک موتوره و مافوق صوتی که توانایی عملیات در تمام شرایط آب و هوایی رو داراست. این جنگنده ساده و کارآمد در دست یک خلبان با تجربه و کارآزموده شاهینی بسیار خطرناکه و در نبردهای هوا به هوا با ارتکاب چالاکی بالا، سرعت اوجگیری مناسب و موتور اعتماد پذیر خود و با تجهیز به موشک M9 که یک موشک تصویرساز فروسرخه حتی قابلیت شلیک به پشت سر خود و به جنگنده در تعقیب خود رو هم داره. F-16 در ایران. پس از ورود F-16 به خدمت، ایران اولین مشتری خارجی F-16 به حساب می اومد که پیش از اسرائیل هم که در حال جنگ با اعراب بود این جنگنده رو خریداری و سفارش داد. در تاکتیک هوایی ایران جنگنده‌های F-14 که در نبردهای نزدیک و داگ فایتر دارای ضعف اضافه وزن و تحرک چالاکی پایینی بودند، تحت اسکورت جنگنده‌های F-16 دست به انجام گشت‌های هوایی می‌زدند و اگر بنا به هر دلیلی جنگنده دشمن موفق به فرار از دست موشک‌های فونیکس تامکت می‌شد و یا رادار تامکت رو فریب می‌داد، آنگاه نوبت شاهین‌های چالاک و متخصص نبردهای تن به تن می‌شد تا کار رو تموم کنند. برنامه ریزی شده بود F-16 تا سال 1360 به تدریج جایگزین F-5 های در حال خدمت بشه و تا سال 1373 تمامی شکاری های F-5 از خدمت خارج شده و به صورت ذخیره نگهداری بشن. محمد رضا شاه پهلوی که ذاتاً بلند پرواز بود، هدف خود رو ایجاد سومین نیروی هوایی برتر دنیا گذاشته بود و تقریباً هم به رویای خود دست پیدا کرده بود. ایران قرار بود 300 فروند F-16 خریداری و با انتقال فناوری در اصفهان منتاج کنه. این مسئله تجربه بسیار بالایی در اختیار ایران قرار داده و از اون گذشته برخی قطعات رو هم به شکل بومی تولید و جایگزین قطعات اصلی می‌کردن. نقشی که بعدها ترکیه با استفاده از خلأ به وجود اومده پس از اختلاف ایران و ایالات متحده موفق به دستیابی به اون شد. پس از پیروزی انقلاب، روابط ایران و ایالات متحده رو به سردی گذشت و ماجرای سفارت آمریکا هم تیر خلاصی بود که به این رابطه خورد تا صنایع هوافضای ترکیه به قطب منتاج جنگنده‌های F-16 و تولید قطعات اون در خاورمیانه تبدیل بشه. بر اساس یک تفاهمنامه به امضا رسیده توسط اریک فنبورد، معاون اجرایی آژانس همکاری‌های دفاعی امنیتی آمریکا و سپهبد توکلی، جانشین وزیر جنگ ایران، در تاریخ 14 بهمن 1357 تمامی قراردادهای خرید که تحت برنامه یکی از قراردادهای ایالات متحده بود، شامل 160 فروند هواپیمای جنگنده F-16 نسخه A و B به علاوه 7 فروند هواپیمای هشدار زودهنگام هوابرد موسوم به آواکس از نوع ECA و 16 فروند هواپیمای شناسایی تاکتیکی RF-4E و متعلقات و قطعات اونها شامل تجهیزات و تسلیحات نظامی دیگر شامل موشک‌های هوا به هوای مورد استفاده توسط جنگنده رهگیر F-14 تامکت در نیروی هوایی ارتش لغو شد. به دنبال لغو قرارداد خرید 160 فروند جنگنده همه منظوری F-16 و از اونجایی که 55 فروند نخست از این جنگنده در حال ساخت در تأسیسات جنرال داینامیکس بود، دولت ایالات متحده تصمیم به اختصاص اونها به برنامه فروش تسلیحاتی به اسرائیل گرفت. آمریکا با سوء استفاده از شرایط انقلابی ایران اولین استفاده کلان و سود میلیاردی رو از این موقعیت برده و با سوء استفاده از ماده تبصره‌ای که به اصرار محمد رضا شاه پهلوی در قرارداد گنجانده شده بود که آمریکا از تعهد خود سرباز نزنه و اون خسارت سنگینی بود که در قرارداد برای لغو کننده اون در نظر گرفته شده بود. این قرارداد رو لغو کرد.
محمد رضا شاه پهلوی به خوبی میدونست که این قرارداد در کشوری که هر 4 سال رئیس جمهور جدید با تفکرات و عقاید متفاوت در رأس اون قرار میگیره همواره در خطر لغو قرار داره. به همین دلیل تبصره‌ای رو در قرارداد گنجاند که اگر ایران اقدام به لغو یک جانبه اون بکنه، تمامی رقمی که به عنوان پیش پرداخت به حساب ایالات متحده گذاشته به عنوان خسارت توقیف میشه و اگر ایالات متحده لغو کننده اون باشه، معادل همون پیش پرداخت رو باید به ایران به عنوان خسارت پرداخت بکرد که رقم بسیار سنگین و به رقم امروز بیش از 50 میلیارد دلار بود. از اونجایی که ایران پیشتر 80 فروند F-14 و 160 فروند F-16 رو سفارش داده بود، به همین دلیل نیازمند خرید 70 فروند F-14 و 140 فروند F-16 دیگر بود. در سال 1356 نیروی هوایی شاهنشاهی در مجموع 414 فروند هواپیمای جنگنده در اختیار داشت که شامل 163 فروند جنگنده سبک پشتیبانی نزدیک F-5 و 27 فروند شکاری بمب‌افکن F-4D و 168 فروند نمونه پیشرفته‌تر اون یعنی F-4E بود. علاوه بر همه اینها، نیروی هوایی شاهنشاهی 56 فروند از 80 فروند جنگنده رهگیر پیشرفته F-14 تامکت رو دریافت کرده بود. محمد رضا شاه پهلوی قصد راه‌اندازی یک یگان هوایی بسیار مجهز در نیروی دریایی رو نیز داشت و به این منظور هواپیماهای پیسه برای نیروی دریایی خریداری شد. اما چرا ایران به فکر خرید F-16 افتاد؟ در یک ویدیوی دیگه به صورت کامل به این موضوع میپردازیم تا تایم این ویدیو زیاد و خسته کننده نباشه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه ما بودید. لایک و سابسکرایب ما هم یادتون نره.